10 تا از بهترین پایان بندی های تاریخ سینما توی این برنامه بهتون معرفی میکنم. خوش اومدید مووی دیلر. توی این برنامه قرار بریم سراغ بهترین پایان بندی های تاریخ سینما. مجله GQ توی ماه قبل 10 تا از بهتریناشو معرفی کرده. اینی که چه پایان بندی بهترینه کاملا سلیقه‌ایه، ولی قطعاً این 10 تا میتونه توی لیست شما هم باشه. یه نکته، چرا پایان بندی مهمه؟ دقیقاً همون جایی که قلاب شما به فیلم گیر میکنه. وقتی تیتراژ پایانی فیلمو میبینید که توی سالن سینما چراغا روشن میشه، لحظه هایی هستش که به فکر فرو میرید. نمیتونید از فیلم دل بکنید. یه جورایی پایان بندی مثل یه پاداشیه که انگار همیشه همراهته. تو بیشتر موارد فیلم‌ها رو با اون پایان بندی‌هاشون به یاد میاری. پس بریم ببینیم این 10 تا پایان بندی که بهمون معرفی شده چیا هستن. از شماره 10 به شماره 1. قبل از اینکه شروع کنیم و این لیست رو با هم بریم جلو، این نکته رو بهتون بگم که قطعاً راجع به پایان بندی‌ها داریم صحبت می‌کنیم و فیلم‌ها یه جورایی اسپویل میشن. پس بهتره اگر این فیلم‌ها رو ندیدید این ویدیوها رو هم نبینید. پس برو بریم. شماره 10. هر چیزی دوست داری راجع به فیلم‌های ابرقهرمانی بگو. اینی که تعدادشون زیاده، اینی که کیفیتشون اومده پایین، یا اینکه کل سینما رو با این ژانر خفه کردن. هر سال و هر ماه کلی فیلم توی این ژانر میاد، ولی واقعا نمیتونی پایان بندی قسمت اول اونجرز رو نادیده بگیری. اونجرز اینفینیتی وار فیلمی بود که با پایان بندیش خیلی‌ها رو شوکه کرد. خیلی تو زمان خودش ساختار شکن بود. کی فکر میکرد با یه بشکن نصف قهرمانای مارول دود بشه؟ برعکس فیلم‌های مارول یا کلاً جهان سوپرهیروها، اینجا ما یه پایان باز داشتیم. ما رو 1 سال منتظر گذاشت، کلی سوال پیش آورد که آیا این قهرمانا برمیگردن؟ آیا میتونن انتقام بگیرن؟ و اینجا بود که یکی از باحال‌ترین و بهترین پایان بندی‌ها حداقل تو دنیای ابرقهرمان‌ها رو شاهد بودیم. فوق‌العاده جذاب بود. پس شماره 10 ما Avengers Infinity War. دیوید فینچر عاشق پایان‌های غافلگیر کننده است و توی فیلماش همچنان 7 بهترین پایان بندی رو داره. بله، شماره 9 ما 7 به کارگردانی دیوید فینچر. اینه که براد پیت و مورگان فریمن در پایان فیلم اون قاتل رو به بیابون بردن و منتظر اون جعبه شدن. در جعبه باز شد و صدای فریاد و ناله براد پیت همچنان تو گوش همه بود. Tell me she's all right! You made her a suspect, David. No! Just put it all the way, you know. No! یکی از بهترین پایان بندی‌های تاریخ سینما و یکی از بهترین فیلم‌های جنایی که هممون دیدیم. بله، فیلم 7. پایانش استثنایی. هیچ موقع داخل اون جعبه نشون داده نشد، ولی هممون میدونیم داخلش چی بود و اون فریادهای شماره 8. اگر قرار باشه کسی ذهنتو به هم بریزه، اون کسی نیست جز کریستوفر نولان. و همین اتفاق تو سراسر دنیا افتاد. سال 2010 فیلم اینسپشن. فیلم با بازی لئوناردو دیکاپریو بود تو نقش دام کاپ، یه دزد حرفه‌ای که وارد خوابهای مردم میشد تا اطلاعات ارزشمند رو ازشون بدزده. دام با بازی دیکاپریو یه توتم داشت و اونو مدام میچرخوند تا به خودش بفهمونه الان توی واقعیت یا توی رویاست. و اون سکانس پایانی وقتی که اون توتم رو چرخوند و کات. هنوزم توی اینترنت راجبش صحبت میشه. کلی بحث در میگیره که آیا اون توتم ایستاد یا نه، که آیا دیکاپریو توی رویا بود یا توی واقعیت. یکی از بهترین و جذابترین پایان‌های تاریخ سینماست قطعاً. پس اینسپشن از کریستوفر نولان، فیلم شماره 8. فیلم شماره 7 ما فراتر از اون ترسی که جلوه‌های ویژه و CGI تو اوایل دهه 80 میدادن، هنوز اونقدر جلوه‌های ویژه پا نگرفته بود.
یه فیلمی اومد که پایان بندیش فوق‌العاده بود. خود فیلم هم خیلی خوبه. یکی از بهترین فیلم‌های ژانر وحشته. تینگ به کارگردانی جان کارپنتر. وقتی یه موجود فضایی تغییر شکل دهنده به یه ایستگاه تحقیقاتی تو قطب جنوب حمله میکنه و میتونه کاملا با قربانیاش یکی بشه و اونا رو تقلید کنه، همه چی میره سمت یه پارانویا و بی‌اعتمادی شدید. اعضای گروه به رهبری شخصیت کورت راسل سعی میکنن بفهمن کی هنوز انسانه و کی نیست. آخر داستانم بعد از اینکه به نظر میرسه اون موجود از بین رفته، فقط 2 نفر زنده میمونن. شخصیت کورت راسل و دوستش چایلز. اونا تو سرمای کشنده کنار آتیش با بی‌اعتمادی کامل به همدیگه یه بطری ویسکی و شریک میشن و میخندن تا بعدش تیترها شروع میشه. فوق‌العاده تاثیرگذاره. باید فیلمو دیده باشید تا به این سکانس برسید تا بفهمی که چقدر درست و بجا فیلم تموم شده. موسیقی دلهره‌آور انیو موریکونه هم نباید از دست. خیلی خیلی بهتون فیلم شماره 6 سلطان کمدی به کارگردانی مارتین اسکورسیزی. فیلم داستان روبرت پاپکینه، یه آدم بی دست و پا و شرم‌آور که رویای تبدیل شدن به یک کمدین بزرگ تلویزیونی رو داره، ولی هیچ استعدادی هم تو این زمینه نداره. شبکه‌های تلویزیونی هم طبیعتاً قبولش نمی‌کنن. برای همین یه نقشه عجیب غریب میکشه. تو خودی نشون بده. مجری معروف برنامه‌های شبانه جری لنگفورد با بازی جری لوئیس رو میدزده و ازش به عنوان گروگان استفاده میکنه تا خودش رو به زور تو برنامه‌های لنگفورد جا بزنه. همین کاری که شخصیت رابرت دنیرو توی فیلم انجام میده باعث میشه که مردم خیلی دوستش داشته باشن و واقعا راه پیدا کنه به عنوان این مجری و کمدین تو شبکه‌های تلویزیونی. خیلی خیلی این پایان تاثیرگذار بود توی زمان خودش. فیلم یه جوری تموم میشه که تو دقیقاً نمیفهمی که واقعا این اتفاق میفته یا تو خیال شخصیته. بازی بازیگرا خیلی تو این قضیه کمک میکنه. یکی از بهترین بازی‌های رابرت دنیرو و قطعاً یکی از بهترین فیلم‌های مارتین اسکورسیزی با اون پایان بندی فوق‌العاده زیباش. فیلم شماره 6 ما سلطان کمدی با بازی رابرت دنیرو و کارگردانی مارتین اسکورسیزی. شماره 5 ویپلش به کارگردانی دیمین چیزل. داستان نوازنده درام دانشجو که وسواس شدیدی داره برای اینکه تبدیل بشه به یکی از بزرگترین ها و معلمی که دیوانه‌وار اونو تو مرز نابودی میکشونتش. تو مرکز داستان ویپلش موضوع قربانی کردنه، اینکه برای رسیدن به رویات حاضری از چی بگذری. بعضیا وقتی فیلمو دیدن گفتن واقعا این 2 شخصیت دیوانن، اینجوری که خودشونو آزار میدن. اون دانشجو خودشو و اون استاد شاگردشو. ولی دقیقاً این حرفی بود که توی فیلم می‌خواست زده بشه. اینی که برای رسیدن به موفقیت، برای بهترین شدن، نه بهتر شدن، بهترین شدن حاضری چی رو از دست بدی؟ حاضری چی رو فدا کنی؟ حاضری تا کجا پیش بری؟ و این فیلم دقیقاً جای درستی دست گذاشت. یکی از بهترین اجراهای جی.کی. سیمونز که براش اسکار هم برد و مایلز تلر هم فوق‌العاده بازی کرد. فیلمی بود که دیمین چیزل رو به همه دنیا شناسوند. یکی از بهترین فیلم‌های قرن 21. پس فیلم شماره 5 ما ویپلش به کارگردانی Two words in the English language more harmful than good job. فیلم شماره 4. مگه میشه توی این لیستا باشی و حرفی از استاد تارانتینو نباشه؟ روزی روزگاری در هالیوود با بازی براد پیت، مارگو رابی و لئوناردو دیکاپریو به کارگردانی استاد تارانتینو. دیگه از این پایان بندی جالبتر و جذابتر نمیشه. شما واقعیت رو حذف کنی و یه داستان دیگه براش درست کنی. دیگه از این باحالتر، از این هنرمندانه تر. اتفاقی که برای شارون تیت با بازی مارگو رابی افتاد، همسر رومن پولانسکی تو اواخر دهه 60 و اون قتل فاجعه بار. حالا استاد برگشته و ورژن خودش رو از اون شب به ما نشون میده. اما تو نسخه تارانتینویی توی اون شب سرنوشت ساز اعضای اون فرقه سر از خونه ریک دالتون با بازی لئوناردو دیکاپریو در میارن. اونم توی اون شب داره با بدلکار وفادارش کلیف بوت با بازی براد پیت خوشگذرانی میکنه و اینجاست که وارد یه سکانس عجیب غریب و خفن به سبک بی مووی های دهه 70 هالیوود میافتیم. Keep me hanging on، اون آهنگ وانیلا فاج وقتی پلی میشه، کلیف بوت با یه سری حرکات دیوانه‌وار بیشتر مهاجما رو له و لورده میکنه. بعدش ریک هم با یه آتش افکن قدیمی که از صحنه یه فیلم نگه داشته آخرین نفر رو با بازی مایکی مدیسون که 5 سال بعد برای فیلم آنورام اسکار گرفت
زنده زنده کباب میکنه. دیگه از این جالبتر و جذابتر شما تاریخ رو برگردونی اونجوری که خودت دوست داری. عالی بود، عالی. به نظر من یکی از بهترین فیلم‌های استاد. شماره 3 Before Sunset، فیلم دوم از مجموعه بیفور ها به کارگردانی ریچارد لینکلیتر. 9 سال بعد از اتفاقات بیفور سانرایز، ریچارد لینکلیتر توی فیلم بیفور سانست دوباره جسی و سلین رو دور هم جمع میکنه برای قدم زدن و گفتگوی طولانی توی یکی از شهرهای زیبای اروپا. اونا حدوداً 1 ساعت وقت دارن قبل از اینکه جسی سوار پروازش به امریکا بشه. اما تو همین مدت کوتاه با هم حرف میزنن، خاطره هاشون رو زنده میکنن و کم کم معلوم میشه هیچ کدوم واقعا نمیخوان از اونجا برن. پایان فیلم تو آپارتمان سلین اتفاق میفته، در حالی که آهنگ جاستین تایم از نینا سیمون از استریو پخش میشه. سلین با لبخند و شیطنت میگه عزیزم پرواز تو از دست میدی ها، و جسی در حالی که با حلقه ازدواجش بازی میکنه لبخند میزنه و جواب میده میدونم. واقعا رمانتیکه، واقعا عالیه. این سگانه رو از دست ندید، تک تکشون فوق العاده است. جناب ریچارد لینکلیتر یکی از قدر نادیده ترین کارگردانای زنده هالیووده. پس بیفور سانست به کارگردانی ریچارد لینکلیتر فیلم سوم ما بود. شما فکر میکنید 2 تا فیلم آخر ما کدوم؟ فیلم شماره 2 در اینکه دنیل دی لوئیس یکی از بهترین بازیگرای تاریخ سینماست که شکی نیست. من که شکی ندارم. شما چی؟ فیلم شماره 2 یکی از بیاد ماندنی ترین نقش آفرینیاشه، شاید بهترینش. خون به پا میشه، There Will Be Blood به کارگردانی پول توماس اندرسون. سکانس پایانی There Will Be Blood جایی که شخصیت دنیل پلینویو با بازی دانیل دی لوئیس به شکلی بیمارگونه و عذاب‌آور الهه فریبکار مذهبی با بازی فوق‌العاده پول دانو رو تحقیر میکنه، مجبورش میکنه از ایمانش دست بکشه و بعد هم با یه پین چوبی بولینگ تا حد مرگ کتکش میزنه. این سکانس یه نمایش خالص از جنون ملودراماتیک، پایانی دیوانه‌وار، گیج کننده و خنده‌دار برای حماسه تاریخی پول توماس اندرسون که نه تنها فراموش نشدنیه بلکه ثابت میکنه در ویل بی بلاد یکی از بهترین فیلم‌های قرنه. اگر شخصا از من بپرسید در ویل بی بلاد بهترین فیلم پول توماس اندرسون و قطعاً یکی از بهترین بازی‌های تاریخ سینماست. اگر ندیدید حتما ببینید این فیلمو و اگر دیدید بارها و بارها و بارها تکرارش کنید و ببینید. فیلم شماره 1 و به نظر نویسنده مجله GQ بهترین پایان‌بندی تاریخ سینما، شاید یکی از بهترین پایان‌بندی‌های تاریخ، به کارگردانی استاد مسلم سینما استیون اسپیلبرگ. E.T. چند تا از فیلم‌های اسپیلبرگ میتونن توی این لیست جا بگیرن. واقعا زیادن. برخورد نزدیک از نوع سوم، اون پایان تاثیرگذار از فیلم شیندلرز لیست و یا دوئل نهایی تو فیلم آرواره ها. واقعا کدومش؟ ولی به نظر منم بیشک فیلم E.T. و اون پایان‌بندی تاثیرگذارش قطعاً میتونه تو این لیست باشه. و اینجا شماره 1. فیلم با یه ادای احترام عاطفی به مسئله دوستی تموم میشه. سکانسی که هر بار میبینی اشکت در میاد. این جمله معروف که من همیشه اونجا خواهم بود. انگشت اشاره E.T. و موسیقی متن جان ویلیامز کبیر. فوق‌العاده است. فوق‌العاده است. به یاد موندنیه و قطعاً از بهترین های تاریخ. این 10 پایان بندی برتر تاریخ سینما بود به نظر مجله GQ. حالا شما چی؟ شما به نظرتون کدوم پایان بندی بهترینه؟ شما هم لیست 10 تایی خودتون رو دارید؟ و اینکه پایان بندی فیلم چقدر برای شما مهمه؟ اگر فیلم خوبی رو ببینید و پایان بندیش خیلی خوب نباشه، از ارزش اون براتون کم میکنه؟ حتما برام کامنت بذارید. دوست دارم نظراتتون رو بدونم. مثل همیشه لایک و سابسکرایب و معرفی به دوستاتون و زدن اون زنگوله. تا برنامه بعد.